سلام سلام عزیزان دل، امیدوارم که جور و صحتمند باشین. عزیزان دل خوش آمدید بازم به یک ویدیوی از ما. انشالله که امیدوارم که جور و صحتمند باشین. عزیزان دل بازم خوش آمدید به یک از ویدیوی از ما. عزیزان میتونید که پشت سرم بیننده هستین، همدوم در پالوی لاله خزیان که یک ویدیو از سنگبری بلدشون تا یک عزیزان دل با ما باشین، چهاردور منظره را داشته باشین. بسیار یک جای کوهستانی عزیزان، یک جای کوهستانی کمی یعنی خشک است، نه خب ولی خشک است ولی خوب منظره کوهستانی. ما عزیزان دل با ما باشین، حتما بیننده ما باشین و با ما باشین. عزیزان میتونه دیگه سمت سنگبری رایی بودم، گفتم یعنی تا دور نه تا نرسیده باش یک ویدیو از بیرونم بلدش بگیرم و از چهاردور بگیرم. و از همه مهمتر از اینکه خوب اسپند را ما امادم که یک چند شخصه اسپند هم بلده خوبی چینو اسپند بچینم بلده و تا خم بگم یا بلده یا که نزدیک شد دیگه یا نه. انشالله ویدیو دبلیش مرسا دبلی سنگبری از یا دبلی یا دبلی اسپند دیگه خلاصه اینه دخم از خیلی یک جای کوهستانی و یک جای منظره و با اسپن و همه چی هستم. انشالله که با ما باشین و بیننده ما باشین. عزیزان چطوره امروز؟ گفتم اوکی هستم. تاج سر ما حتما با ما باشین بیننده گلی.